اون چیزی که در واقع مهمه ارزش‌های انسانی هستن، نه برتری‌های نژادی. و امیدواریم شما در نظر داشته باشید که کار ما داخل این پیج توضیح دادن تاریخ به علاقه‌مندان تاریخه. و در واقع نمیشه از ما انتظار داشت که بیایم فلسفه بگیم یا ریاضیات. پس هدف ما از توضیح این موارد هرگز برتری جویی یا تمسخر سایر افراد نیست، بلکه صرفا میخوام یک سری حقایق رو به کسانی که به این موضوعات علاقه‌مندن توضیح بدیم. قبل از اینکه اقوام عزیز ایران بخوان تصمیم بگیرن به ما توهین کنن، خواهش ما اینه که لطفاً ویدیو رو با دقت نگاه کنید، چرا که تمامی سخنان ما بر اساس دلایل و منابع معتبر هستش و اینجا ما میخوایم بر اساس توالیه‌های ژنتیکی و علمی استدلال کنیم، نه صرفاً روایات تاریخی. همونطور که تمام اقوام حال حاضر دنیا آمیخته‌ای از ژنوم گروه‌ها و قوم‌های مختلف انسانی هستند، بلوچ‌های دنیای امروز هم حاصل تداخل‌های ژنتیکی گروه‌هایی چون مادهای آریایی، سکاها، موک‌ها، زرنگی‌ها و سایر اقوام کوچکتر دیگه هستند. البته ما این مسئله رو داخل ویدیوهای دیگه علل خصوص ویدیوی ریشه نژادی بلوچ کاملتر بیان کردیم و توضیح دادیم. و از طرفی موضوع اختلاط نژادی در تمام اقوام یه مبحث پذیرفته شده است که کمتر کسی الان میتونه اون رو رد کنه. در واقع اگه امروز ما بخوایم یه سر بریم میان دو آب، گروهی از مردم با فامیل کرمانی رو میبینیم که اکثرشون در واقع اقوامی هستن که آقا محمد خان قاجار اونها رو به این منطقه تبعید کرده. یا اگه بلوچ‌های خودمون نگاه بکنیم، گروهی از اونها کردهای مهاجر و گروهی لرهای محمد حسنی هستن که طی چند صد سال اخیر به بلوچستان مهاجرت کردن. تمام این افراد الان بلوچی صحبت میکنن، بلوچی میپوشن، با فرهنگ مردم بلوچ رفتار میکنن و واقعا جزئی از اقوام بلوچ هستن و برای تمام ما عزیز. با تمام این صحبت ها ما نهایتا میخوایم به این برسیم که در واقع نمیشه مبحث تداخل ژنتیکی رو انکار کرد و اقوام حال حاضر دنیا صرفا ترکیبی از سایر اقوام باستان به حساب میاد. امروز واژه نژاد آریایی کاملا منسوخ شده و وقتی به دقت مطالعه می‌کنیم می‌بینیم که برای جوامع بشری تنها یک نژاد وجود داره و اون هم نژاد انسانه. از لحاظ ژنتیکی اثبات شده که در میان تمام گروه‌های انسانی تنوعات و متغیرهای وجود داره که اونها رو متمایز می‌کنه، اما این متغیرها به اندازه نیستن که ما بتونیم هویت گروه‌های انسانی مختلف رو بر اساس ساختار و ماهیت ژنتیکی اونها تعریف کنیم. به عبارتی شباهت‌های ژنتیکی بسیار بیشتر از تفاوت‌ها هستند. اکثریت تفاوت‌های موجود در بین اقوام فرهنگی و در اثر تحولات تاریخ ایجاد شدن. یعنی صرفاً اثر محیط هستند تا اینکه بتونیم اونها رو اثر ژنتیک به حساب بیاریم. ما از واژه آریایی در ادامه به عنوان یک کلیت در برگیرنده بسیاری از اقوام ایرانی استفاده می‌کنیم و به معنای یک قوم از اقوام دیگر ایران، نه نژاد ایران. چرا که پیش از آریایی‌ها هم بسیاری از مردم بومی در منطقه فلات ایران حضور داشتند و آریایی‌ها به معنی ایران نیستند، بلکه بخشی از ایران به حساب میان. برخی از افراد منکر قوم آریایی هستند. در واقع شاید بشه در مورد مهاجرت آریایی‌ها یا سایر فرضیه‌هایی که در موردشون هست بحث کرد و اونها رو رد یا قبول کرد. اما در هر صورت باید گفت که وجود این قوم اثبات شده هستش، چه از لحاظ ژنتیکی که جلوتر بهش می‌پردازیم و چه از لحاظ تاریخی. از محکم‌ترین روایات در مورد اصطلاح آریا یا آریایی سنگ‌نوشته‌های زیر هستند که در اونها این واژه نام برده شده. از این واژه به عنوان زبان در کتیبه داریوش بزرگ در بیستون، به عنوان مفهوم قومی در نوشته‌های نقش رستم، شوش و پرسپولیس منتسب به داریوش بزرگ و خشایارشا و همچنین در تعریف اهورامزدا خدای مردم آریایی در نسخه ایلامی کتیبه بیستون یاد شده. این موارد رو شما میتونید به راحتی سرچ کنید. پس اجازه بدید ما بعد از مقدمه چینیایی که تا الان انجام دادیم بریم سراغ اصل ویدیو و بررسی‌های ژنتیکی. بر اساس پژوهش‌های انجام شده و مقالات معتبر، هر دو انسان متفاوت دارای 99.9% ژنوم مشترک هستند. و دقیقاً به همین دلیل هستش که معنی نژادهای مختلف از جمله آریایی در دنیای امروز منسوخ شده. در مورد بروز تفاوت‌های ظاهری و اون 0.1% تفاوت ژنتیکی باید گفت که در طول تاریخ به طور مثال یک جهش ژنتیکی در یک فرد اروپایی باعث بروز چشم آبی شده و بچه‌های اون هم اون ژن رو به ارث بردن. و چون چشم آبی با شرایط محیطی منطقه اروپا سازگارتر بوده،
نژاد آینده این منطقه همگی طی انتخاب طبیعی چشم آبی شدن که البته همه اینها 0.1% از ژنتیک ما هستن. بر اساس پژوهش‌های ژنتیکی و تباری بر روی استخوان‌های بجامانده در سایت‌های تمدنی در ایران و سایر نقاط جهان، آریایی‌ها دارای هاپلوگروپ R1A بودند و بنابراین نوادگان اونها هم باید این ژن رو به ارث برده باشن. نتایج آزمایش‌های ژنتیکی انجام شده در سال 2001 در کشور خودمون بر روی 18 استان رو در تصویر می‌بینید که بر اساس هاپلوگروپ‌ها و اون 0.1% تفاوت ژنتیکی انسان، قومیت‌های مختلف نشان داده شدند. با توجه به اینکه هاپلوگروپ R1A متعلق به اقوام آریایی، محقق در این مطالعه به این نتیجه رسیده که بیشتر آریایی تبارها مربوط به مردم شرق کشور، بخصوص مردم بلوچ هستند. البته درصد تبار آریایی در مردم بلوچ بسیار بیشتر از این 30% مشخص شده در این مطالعه هستش و چون نتایج مردم بلوچ و کرمانی‌ها و خراسانی‌ها با هم آورده شده، این مقدار به میزان 30% تقلیل یافته. چرا که بر اساس سایر مطالعات که ما در ادامه هم اونها رو بررسی می‌کنیم، میزان تبار آریایی مردم پشتون زبون افغانستان، تاجیکستان و بلوچ‌ها تفاوت فاحشی نسبت به دیگر اقوام ایرانی داره و در مورد بلوچ‌ها به خصوص بسیار بیشتر از این 30%. بر اساس همین مطالعه میشه گفت که درصد گروه قفقازی در بین مردم بلوچ بسیار کمتر از سایر اقوامه و مابقی ژنوم قوم بلوچ از اقوام بومی منطقه به ارث رسیده تا اقوام قفقازی. همین موارد مورد تایید هستند و بسیاری از مواردی که ما تا به حال در کانال خودمون منتشر کردیم و بر اساس منابع و کتب تاریخی بیان کرده بودیم. اما حالا می‌بینیم که علم هم همون راه رو داره برای ما اثبات می‌کنه. همچنین جا داره بگیم که اقوام بلوچ علاوه بر اینکه آریایی هستن، همزمان حاصل اختلاط ژنتیکی سایر نژادها هم هستند که بیشتر بهش پرداخته بودیم و همچنین در ویدیوی بومی‌های بلوچستان ما کامل این اقوام رو معرفی کردیم.